دوستا و قومای گل سلام. شاید باورشون نه علی تقریبا پاکم 4 بجه بیگاسته دیگه هفته از مو کسته قریب کتاب رو پس پشت از ما شاید شما کامل که کسته هفته رو کسته میگنن دیگه از خاطر از که خود روز تقریبا غروب کردم هفته که از پس پشت کوکی است دیگه مو کسته کامو طرف بلی درخته تو معلوم میشه دیگه ای آخری فصل پاییزه دیگه این وتر موسم می طرحی است لیکن موسم باورشم شاید نه او خز یخ نه که نه مطلب تا یک پیران کسته برو بداشتم. خب موسم که حالا قچم گفتم نال اصل طرف مقصد خواهیم که مثلا ما ویدیو کسته چرا درو میخوایم جور کنم. این ویدیو را اصل ما میخوایم یک ریزه تبصره کنم بلکه ما تر بگم که تصویر کشی کنم معاشرے آزرہ را د آئینے تاریخ دیگه شاید د آئینه یک نظریه تاریخی بلکه ما بگم مطلب کم هوا می چله اگر کیمره متا نپرند. خب به هر حال ما پیش از که مطلب اون نظریه تاریخی را بگم دیگه ما میخوایم که استول منظرکشی موجوده معاشرے آزرہ کنم شاید چرا که ما بگم اگر ما میخوایم معاشرے آزرہ را د آئینه تاریخ تو کنم شاید پر یک دنه بول دوستا کسته اونایی که سیریس سوچ مونه اونایی که واقعا کسته مطلب گو دلچسپی منی تاریخ دریا گرفت حتی که بله تاریخ داره اونا شاید گوشایش کسته گفتی آزرگی کسته گوشایش کسته کٹکٹش نکیاری درو چیز میخوای کسته تو بگی دزی حالی که مطلب معاشرے آزرہ ایم روز است ایر تو چطور میخوای ده مطلب ده آینه یک کلان تاریخی نظریه تاریخی کسته مثلا توخ کنی. خب بلکه اول ما معاشرے آزرہ را پیکچرایز کنم برای شما تمامی حصه معاشرے آزرہ است تمامی خوب مطلب بیتر بگم که تصویر برای ما واضح است لیکن ما میخوایم اول دزی نقطه نگاه کسته مطلب از نگاه یک دره ویدیو کسته معاشرے آزرہ پیکچرایز کنم اول از بعد کسته و نظریه تاریخی را کسته بگم که ما مطلب چرا ناامید نیستم چرا که یک بلوک دوستا کسته گبای ناامیدی میزنه مطلب موجوده معاشرے آزرہ که تو بزنا کم تر ناامیدی ولی گبا میزنه بس ما خاطر ضرورت محسوس کردم که دزی باوجود ازی حال که مطلب معاشرے آزرہ که نال ما منه یک منیت وری اور تصویر کشیش منم دزی حالت ما او چیز است که مر پر امید نگاه کردم ما چرا مطلب ناامید نیستم بازمو برای ازو که ما بگم که ما چرا ناامید نیستم بزور نظریه تاریخی را قدش مو کسته بیان ونم که ایتنی که مثلا صرف د موجوده دور از مو فیت مای کلو نظریه بلکه او کسته د زمانه قدیم هم کسته بوده مطلب تاریخی حواله میدم که مطلب کم قدیمی تاریخ میدیول والا دور کسته هم از دور از خود کسته. خب تمهید کافی است اول کسته ما منظره معاشرے آزرہ کسته منظر کشی کن دوستا شاید شما ده چه منده باشه در نظر از ما کسته پارسال اگر ده چه منده باشه یک دنه ویدیو کلیپ اومده از اندیا دیگه او کسته هم قدگو دنه سیل فون یا فرمسال موکی موبایل فون مگی ارتش هر حال انگریزی است دیگه علی سیل فون یا موبایل فون کسته او که قچ ویدیو کده دو کیمرا کوالیتی از اون کسته بسیار کمزور بود لیکن باوجود از او کسته او د ذهن از ما منده هر وقت که ما معاشرے آزرہ را پیکچرایز نم پریش نه مطلب اون جنرال اون تا که د سرفیس کسته که معلوم میشه بس اونمو ویدیو کسته اونمو ویدیو کلیپ کسته د ذهن از ما منی از ویدیو کلیپ کسته دو دنه خاتوی هندی کسته اردوش کسته من یک دیخ جنگ نه همسایه دروازه مردما ششته مطلب گلی دیگه گلی انډین اگر شما د ذهن شما رنگ گلی مریاباد وری اگر شما تو کنه صرف د زی فرق کیالی نالیا پوت شده دیگه او جی کسته مو یک دنه باریک نالی دیگه مو آوی پیخانه از نا گلاب دروشم کسته که مای دیگه او از منی نالی کسته ریزه باریک نالی بغالی روड آرون طرف کسته ریزه نالی جور نه نسخانه او ارچ از او نالی مای منیم زو نالیا کسته مور دیگه او چرکی اگر زمین ته برابر باشه خوش متعام شم خبر استن دیگه او نالی هر رنگ میلگی منیزو که منده خاص طور پر گرونجی مردم منش کچرا مینده گو پلاستیک کاغذ و غیره که منیزو باشه که رای اورم بند کنه یا شما تصور شرمیتن که چطور میله آوست او میله که د منش هر انواع و اقسامی کچرا داره دیگه
و خاطر که شما وشنن که اول اردوش که جارونه او که کچرر در پیشخانه زو مبره و که جارو واپس کچرر پیشخانه زو مبره دیگه ای که اسکلت منه مطلب اول خالی کچرره کچره هم که غولی روڈ بده یا گلیره که کچره گلیره ار جاروم کده و پیشخانه زو ریم کده پیشخانه زو ریم کده باز یک دنیش که اوسلیش سر موره اون که موره او نالیر که دستاخ منی او نالی میندخته کچره از منی او نالی برو بدر کده پیشخانه زو پرتاونه او که کچره از منی وزو خاطی دیگه هم که از منی نالی قد دستاخو برو بدرن پایشم که لوجه مردما تو نار طرف منی گلی که خاطو مرتگا ولاتای ریزه تمام که خالی تو نه اونایی که از منی روډ تیر مشم خالی توخ کده تیر مشي خاطو درو منی که استمزیاله جنگ نه او بزاو نالی قد کچره مچریش میلگیش مور پیشخانه زو پرتاونه به هر حال شما د ذهن چې ما دیگه تصویر شي ما اگر ویډیوش پیدا کردم شاید منیزی شاملم کنم مشکله کی پیدا بیتونم بس تو مگر پیدا شد تب شاید منیزی بیندختم لیکن در نظر ما اکثر دوستا که است خبر چرو کلیپ که است کافی وایرل رفته به هر حال دیگه آخری اوسیلی اردوش سر ما کرتا منی خانه یک دیگه که استن دختو شروع اول پیش خانه یک دیگه من دخته کرتا و نالیر قد دستاخ کچرر برو بدم که دمنین خانه یک دیگه که است پرتاونه دیگه ما از خاطر زوم گم که یعنی مطلب منی معاشرے آزرہ توخ کو آزرہ گو بعض اوقات گئی سید و آزرہ چسبیده گئی طایفه خلاف ازو طایفه ای پارتی خلاف ازو پارتی دیگه که دیگه در خدمت شما عرض کنم که شما تمامیشم که خبر استن ملا و دانشور که دیگه اول که امزو علیکی و کچره بلیزو پچره کو مطلب یو الزام بلیزو ده و الزام بلیزو ده از بعد لیولی اسکلیشن و قزبال ما که اونگه خوار مادر استو اونگه خوار مادر استو دیگه نال فر مثال که است یم زو علی که ولو جارو جارو یک دیخ کچره یک دیخ پرتون از بعد یک لیول مرسکین او نالیر که است برو در نه دغمی دستایخ نه دغم کالایخ قد پای لوچ که است دان خانه بشک مردمای که عوام است و اردو طرف که است میشنه تو نه دیگه اینجا مطلب علمو خو دیگه شما خبر استن که علونای که پارتیسیپیت نمونیزی دیگه او بعض اوقات که خوب صحیح آدم است که ما دانشور و مفکرم یا ما عالم استم یا فر مثال که ما بعض اوقات ما سیاسی کارکون استم بعض اوقات که ما که سوشل ورکر استم یا فر مثال ما که خدمتگار قوم یا ما خدمتگار دینم به هر حال دیگه شما از اولتای ریزه که منیزی شامل است و تا لیولی که مگم ما که برای نجات از معاشره مادوم یا ما برای اصلاح از معاشره که کارم یا ما برای ترقی و بهتری از معاشره کارم دیگه اردوش رنگیم زو خاطوی هندی وری اول قجارو میندختن الزام تراشی بازی کرده د خوار مادر مرسن نالی و گرفته و دغه مزید نمشه که دیگه مردم که است و نارس کدام نگاه که است تو از تمام چیز تیر میشن دیگه ای که است و ویدیو کلیپ که است وقتی که ما ور توونم یا وقتی که معاشره آزرہ که توونم که انزیال د ذهن خمای بزمو ویدیو کلیپ که است د ذهن از ما خوب دوستا هیر خو تمامیش خبر است این حالی در زی صورتحال یک بلوغ مردم شاید مایوس شونه یک بلوغ مردمایی که میخواه برای معاشره برای اصلاح معاشره آزرہ کار کنه یا فر مثال که است اونا برای ترقی آزرہ کار کنه یا فر مثال که است میخواه که یگو خیال دارن یگو نظریه دارن یگو چیز دارن که میخواه برای مردم که است پیش کنه لیکن وقتی تا صورتحال که میگن اونا مایوس میشه یک بلوغ مردم که است دیس پس کشنمگیاره اینجی تر میل تر گندکاری است گفته یه چیزا که است ایتر میل خوری منیزی معاشره است که اگر مو بای موچر میلش نی کم سے کم مو میشنی تو خونی دیگه از دور میشنی تو منی رنگی کلیپ ایندین وری که مطلب یک گلوک خاتون و مرد کو ولاتای رضا شتن تو خونن دیگه خالی مگن از مو میلگی نه تو نه دیگه دون فرمان یک دیگه جنگ نه یک دیگه میلگی نخته دیگه یا انجوای نه دیگه تو خونه دیگه به هر حال در این صورتحال ما اگر شما وش کده باشین ما گبی ناامیدی نزدم و نمیزنم دیگه عالی ای گبی ناو از خاطر زینیه که فر مثال که ما یگو دی دریمر هستم تو دی دریمر گست گفتم میتونی ما یک دونه پروفسور داشتم منی بینگمتن یونیورسیتی تازه که از پاکستان آمده میگو 2 سال تیر شدت دیگه ما که یک روز منی حافظ زو که دیسکشن کردم درباره ریسرچ که دیگه مو مطلب ادوایزرز خود منه بودم مطلب دونه باکل بود قدراز باکل که است
دیگه او کسته ششتت میگفت you are very dreamy. مطلب تو بسیار حتی که دمونه دنیای ریسرچ هم کسته تو بسیار شده. ما گفتم میر کسته ما در عنوان یک اعزاز کسته تو اون مسخاطی رزی که یک گلوگ مردمه که سایزی ریسرچ تو اونه یا فر مثال مشکلات شر تو اونه یا فر مثال شخصیتای قداور که منیزو میدان کسته تو منن یک گلوگ شکسته دل نمیتنه که اگو کٹھا پراجکت بوده یا گو کٹھا آیڈیا را برایش کار کنه. ما از ریزگی نمیگم که از ریزگی مطلب نوجوانی کی داشتم شاید بعضی کتابایی که خوانده بایوگرافی خود سوانه حیات کی در اردو میگی یا مطلب خود گذشت کی مود فارسی میگی یا بایوگرافیز کی مود انگلیش میگی اونار که خواندم شاید اونا کسته ولی شخصیت از ما کسته سر کده شاید هم تر جور شده کی کوشش نم مطلب کم کٹھا چیزا کنم. به هر حال ما دیگه نمیخوایم مطلب کسته د بنیاد ازی بگم که یار ما چرکی خود ما یک پرومید آدم استم یا فر مثال کسته حساب کنو که دی دریمر استم از خاطر کسته ما خیال نم که پر قوم و کسته میتونه چیزش نه صرف دزی بنیاد نیسته صرف دزی ایتا نی که مثلا ما کسته صرف خیال باشه نه ای کسته د بنیادی تاریخی حقایق است. او تاریخی حقایق و نظریه که ما طبقه وعده کردم او نظریه چیز است او تاریخی حقیقت کسته چیز است که مطلب تو یک چیز را مطلب تو نظریه گفته میتنی یا فرم سال د انگریزی اور مو پیٹرن گفته میتنی د انگریزی کسته اور د فارسی کسته اور مو چیز مگی د فارسی کسته د ذهن از ما یک لفظ بود مطلب فی الحال زیاد مرفته مطلب در فارسی هم کسته مطلب یک اکویولنت یزی پیٹرن منیز وسته مطلب یک حساب کنو که اگر یک چیز نه مسلسل مشه د مختلف ادوار تاریخی مشه پس تو میگی یار اینی یک روند اور د فارسی روند مطلب یک روند تاریخی است که فر مثال کسته او د مختلف ادوار تاریخ کسته او کسته قد خود کسته او ریپیت میشه. بس تو میگی اگر یاری کسته ازی پیش چند دفعه شده یالم کسته پاسیبل است که ده یالم شونه و ده مستقبل هم کسته شونه دیگه او چیز است او تقابلی مرکز قد کنارایش است او د انگریزی کسته مگمستان کسته کور یا سنتر قد پریفریش کسته پریفری مطلب کنارایش کسته دیگه نال مستن د عنوانی مثال کسته یک نظریه ترسته که یک بلوک مردما د باریزی کسته گم میزنه و آدمایی که تاریخ دان است هم منیزو است اقتصاد دان هم کسته طرف ازی توغونه اونایی که پولیټیکل ساینتیست هم طرف ازی از نگاه توغونه حتی که انتروپولوژیست است اونام کسته توغونه سوشیولوژیست است مردما کسته توغونه مثلا صرف تنی که مطلب تو بگیار یک نفری رو گفته نه مطلب مختلف بخشای علمی کسته د بنیاد ازی نظریه کسته بریزی نظریه گپ زدن کار کردن. خب دیگه نال مثلا ما بیلی که چند مثال اگر بگم برشم کسته کم واضح میشه از بعد بز ما معاشرے آزرہ پیکچر کشیش منم اینالی د عنوان مثال کسته رومن امپایرز اگر تو توخ کنی نه اینال مثلا مرکز زو که بود دیگه شما خبر استین د بنیادی امروز نه ایتلی بود یا روم امروز کسته روم امروز کسته شما خود چم خبر استین که امروز او د ایتلی است دیگه نالی او پریفری زو کنارای زو که اونجا که وحشیا زندگی میکردن شما خبر استین منیز کسته جرمنی بود منیز کسته برطانیه بود منیز کسته فرانس بودن شما خبر استین فیلماش شد توخ کردن داکومنتری شاید توخ کرده باشین کم از کم بلوک فیلم‌ها د بنیاد ازی کسته جور شده. دیگه یک زمان موتونه که خود روم کسته تامو پر مرکز ازو کسته مور تم طرف مشرق که اور ازو بعد مو د فارسی قسطنطنیه مگی یا کانستانتینوپل کسته مشهور مگی دیگه استانبول امروزی ترکی کسته مرکز شی میشه دیگه روم کسته از منی چیزی یک موپره مطلب کسته او مرکز شی کسته شیفت میشه بدلی میشه و او جایی که یک زمان که مردما او وحشی گفت اونا کسته گرچه دیوال کش میکرد مثلا کسته قبایل جرمن کسته امروز تو که جرمنیا کسته فول کټه چیزا کوشش نکه کټه امپایر جوړ کنه د دور هیتلر دیگه شما خبر استین بس فرانس کسته دور نپولیون شما خود امپایر جوړ برطانیه تو خود خود کټه امپایر جوړ نه که مثلا کسته گفت منیزو کسته روز کسته غروب نمیشه منی سرزمینایش کسته. خب بس اینالی خود برطانیه کرد دنوان مثال تو کنیز دور جدید کسته دیال برطانیه کسته کالونیایش که بود نال مثلا امریکا کالونیش بود کانادا کالونیش بود
استرالیا کست کالونیش بود، اندیا کست کالونیش بود، چاینا یک زمان کست یک بخشش کست کالونیشی کالونایز کرد دیگه. التوخ کو مطلب امریکا که مثلا یک زمان یک کالونیش بود، امروز کست او چیکار شده؟ امروز کست او خود از یک امپایر جور شده، خود کست مرکز طاقت جور شده و برطانیه کست یک ریزه ملک جور شده که در کناره آمدن. پس توخ کو تقابلی مرکز قد کناره یک زمان است که مرکز یا مطلب خود امپایر طاقتوره کنارهش مردمای کنارهش فول د بدبختی و د چیز زندگی نه مردمان هر کس د نظر نمیره، لیکن اون که خود امپایر چین میشه کنارهش هم کس بدلی میشه. اونا کس تو اونه که یک زمان سری طاقت کس مایه. خب یالی یک زمان مطلب شما دایچ منده باشه که هندیاره دیگه مثلا اون زمان که حکومت برطانوی که اونجا بود مطلب دیگه شما خبر هستن که اونا که برای که میخواست خاص طور پر کوهستانی علاقه‌ای که علی مو امروز شمالی علاقه جاتی پاکستان که سمگی دیگه انگریز افسر که وقتی میخواست از یک جگه در دیگه جای سفر کنه 4 نفر کست اور بله شانیخ بله چارپایی ټایپ کست و بله زو میشیشت در جایی که گوڑا یا خر باشه اور ببره یا بله گاڑی کست بوره دیگه او بله چارپایی میشیشت 4 نفر کست اور بله شانیخ کست مرا. افر مثال شما فوتو آرش کردن از مشرقی آسیا که مثلا دو دانه خاتوی چیزا کسته برطانوی کسته استاده توپی موپی سفید کٹا والا سایه والا کسته درن کالای گول دراز کسته درن از منی زو پرسخ کسته از منی زو کسته زو کوینز کسته یا فرمثال کسته سکه برو بدرن پرتاو مردمای یا ولتای ریزه کسته دبل نار کسته جمجم نار کسته خندنن مثلا کسته برای تفریح کسته دیگه. مطلب او چیزار کسته شما شنیدین در باریزی کسته در منی بالیوود کسته فیلم هم جور شده که مثلا کسته چطور مردمای برطانیوی کسته که در منی هند که بودن منی هندوستانی که بودن مردمای لوکل را کسته چطور تذلیل میکردن چطور چیزا میکردن. لیکن امروز کسته شما بشنین که برطانیه مثلا کسته هند که قد کانادا خاطری سیکا که مطلب من یک دیگه خاردوش که کشمونه چطور کسته هندیا کسته مردم حکومت کانادا کسته د جایش میشنه. یا فرض مثال شما وش کدنی وزیر خارجه هند که مثلا د جگه د یوروپ اون جگه که ما خای گپ ده د کدام لهجه کسته گپ میزنه قد انگریزا قد یوروپیانز قد امریکایا کسته چطور کسته درو گپ میزنه. خو شما درو میگرنن که او یک زمانی که مثلا چینی که منی نشه کسته اونار دوب کده بودن یا فرض مثال هر رنگ که هر کار که قد نام کدن امروز کسته اونا درو طرف این مرکز تهانوزم تبال نرفتن، لیکن اونا درو د تیزی درو بال مورن. اونایی که یک زمان مرکز بودن مرکز امپایر بودن برطانیه خو رفته که رفته یوروپ خو رفتن تا پایزنه مو درو امریکا درو گپ شمیزنی کسته درو قدزنا کسته چیم د چیم شده درو گبزدو کسته درو ترس مخورین مثلا کسته چطور مثلا خو اینی یک چند مثال کسته ما دادم بس د ذهن شما ما خو صحیح مثلا تو مثالی رومن امپایر زده دی یا مثال مثالی چیزر کسته دادی که مثال کسته برطانیه را قد امریکا را دادی یا مثال یالی موجوده دور از مو که درو میچله امریکا را کسته دادی قد از چین و هند کسته. لیکن ای قد معاشرے آزرہ چیز تعلق داره دیگه مو میتونی ابزو مثال کسته ازو طرفم کسته بیدی مطلب یک بیل ما یک مثال دیگه هم کسته زلاقی خودن خو بدون بزما کسته طرف معاشرے آزرہ کسته مورم روان دی تاریخی ریایی پیترن هیستوریکل پیترن کسته ما دوارش گپ میزنم. خب او از منی علاقه مو د عنوان مثال کسته مو مثالی مسلمانار کسته د میتن شما خبرن وقت که اسلام منی شبه جزیره عرب که اماد دیگه د دور اموی ها از بعد کسته د دور عباسی ها د عروج خو میرسه یک بسیار کلان امپایر کسته جور مسلمانا کسته که اونا صرف کسته هند کسته گرفته بودن، اونا شمالی افریقا کسته گرفته بودن، اونا کسته آسیای مرکزی را پریشر کسته گرفته بودن. یعنی ترکا کسته د فرنج کسته زندگی میکرد یعنی د کنارا زندگی میکرد. لیکن شما تو اونن که یک زمان کسته ترکا کسته او قدر کسته طاقتور میشن که اونا کسته ماین هند کسته دیستنس نام میگیره شما خبرن غزنویا بلی هند حمله نه از بعد کسته چیزا کسته دیگه سلجوقیا کسته چه قسط طاقتور میشه که اونا ایران را کسته میگیره و
دیگه کست شمالی آفریقا را کست میگیره و چیزار کست تمامی حتی که رومی قدیم را که فر مثال کست دبره قسطنطنیه بود یا استنبول امروزی اونا هم کست میگیره، یعنی مطلب رومی که باقی مانده رومی قدیم که مانده دورو کست از بین مبره. دیگه نار کی از بین مبره؟ نار تام ترکا کست مونه. دیگه ترکایی که مطلب د فرنچ بود یک زمانو قصد دامنین میشه که اونا کست تقریبا مرکز کست جور میشه در مقابل خلفای عباسی کست. دیگه بس ما یه مثال از خاطر زده دادم که اینال کست ما اصل چیزی که ما مطلب یک تاریخی پیترن از خاطر زده دادم که شمور بگم که یاره معاشرے آزرہ که فرم سال امروز شما که توغنین که منی ازو کست تقسیم در تقسیم هستن، مطلب یک کلان حصه مردم کست مهاجره دمانه مهاجرتا کست در به در خوار ذلیل هستن، اونایی که لوکل هستن اونا زیر دیست دیگه هستن بلیش کست ظلم من اختیار، نه اختیار خانه خود داره، نه اختیار زمین خود داره، نه د اختیار اولاد خود داره، نه اختیار مستقبل خود داره، نه اختیار چیز خود ندارن. د زیر دیست اغیار کست ملک شی، زمین شی، تعلیم شی، هر چیز شی کست قبضه، حتی اختیار امام باریخ اور کستن تا ندارن. دیگه د زید دور و باوجود ازو خو خیر یک مطلب مهاجرت و یا فرم سال کی تو علاقه تو زیر قبضه اغیار مورا او خلیده گبا، لیکن باوجود ازو کست منی معاشرے آزرہ که مترما د شروع تصویر کشی کدم بریشی دمزی حال کی معاشرے آزرہ است دمنی امزی حال کست آزرگو کست د جایزی کی طرفی اصلی مسائل کست کی بغره کی و اقتصادی مسائل، تعلیمی مسائل است، صنعتی مسائل است، مسائل ازی کی یگو استرکچر کست نداره، یگو ساختاری قسم ساختار کست مریض معاشره کست نداره، مطلب اصل د جایزی کی طرف اصل مسائل بورن و برایزو کست کارا کنه تمام روز کست د سر کلیگ دیخ کست چنگ هر کس یک ریزه کست دکان جور کده، هر ملا کست یک ریزه چیز جور کده، هر دانشور بریز خود یک ریزه سیت اپ جور کده، هر سیاستدان کست بریز خود یک ریزه سیت اپ جور کدن. بس د سر کلیگ دیخ کست زدره هستن اومگه ما خوب مطلب بگیار خانه تاواد که مثلا تو خوب است یا فرم سال کست خانه تاواد یا گفتی از رو کست گلاب دروی تو نیک دروی تو بخشش باشه، نیک دروی تو که فرم سال تو یک کامیاب ملا یا کامیاب دانشوری یا فرم سال یک کامیاب سیاستدان است، خانه تاواد یک کامیاب کاروباری آدم است. دیگه تو کدام درد از این مردم رو تو دوام میتنی، مثلا این مردم که تای پای رفتن چیزا که شما بریزی چی کار میتنین. دیگه منیز یک دنه ریزه چغوک کسته در اولی زمین در آفتاب تام پرس پشت خانه گشتریه تخ تخ مکد آواز جو کسته کم روچان بطرف کرد. خب دوباره مگم نیک درویشم که فرم سال دینوان افرادی مطلب دینوان یک فرد شما ترقی کردن یا کجای رسندین، لیکن دزو مطلب شما چی درد از قوم دوام میتنین یا فرم سال شما چی کار میتنین بریزی که امی زوالی که معاشرش تمیر کسته ریورس کنین. دیگه بریزو کسته گو گبنیه صرف یک حمایتی جور کردن ناکسته د سر روی گدیخ کسته زدریه او بده ما خوبم ما تیر زدم ما تیر زدم ما گنم بودم آزرہ رفته دوشم ما نبودم آزرگو رفته دوشم ما نبودم آزرگو رفته. به هر حال دیگه د زی صورتحال که معاشرے آزرہ د زی تر سیچویشن است دیگه او چیز سورسی امید است، چیز سورس است که ما ناامید نیم یا مطلب ما ناامیدی والا گبانه میزنم. دیگه ما مطلب نظریه رو برایشون گفتم که مرکز طرفی فرنچ کسته ایترنه که فرم سال معاشرے آزرہ که امروزی تا بدبخت است 100 سال بعد هم میتر بومنه 200 سال بعد هم میتر بومنه 300 سال بعد این روان دی تاریخی مور نشوم ده که مو امروز که مو د فرنج است د کناره است کس نه نام مور میگیره نه د غم است نه د نظری کس مایی نه کس د حق و حقوق است و رعایت منه نه بقدر که توی وجود نداره هر دیگه نه کس باز پرسانت نه خود از رای طاقت داره که از حق و حقوق دفاع کنه یا کس باز پرس کنه که بر خلاف شگر ظلم مشه. دیگه بیشک مو د کناره است او را مو تر کناره که تقریبا معلوم نمیشه آیا مو همیشه د کناره مومنی دیگه که د مرکز است د غولی تعاملات د غولی تحولاتی که د زی دور مشه د زینج است آیا اونا همیشه میتر مومنه. مطلب ماش مورگ روان تاریخی گفتم که نه تنمومنه یک زمان که اگر روم بود جرمنا که مردم من جنگل میشد فول وحشی صاحب میشد شما امروز تو غنن امروز کس جرمنی نمیگم که مطلب چیزایی لیکن
کلانترین اقتصادی اروپا هست. دیگه همونطور که شما ترکار زمان تو میکردن که خالی خانه بدوش مردم بود، عربا که از خود یک کلان امپایر جور کرد، لیکن از اون زمان لیکن از تمام اهم چیزو که ما میخوایم بگم او زندگی چنگیز خان است. و که ریزه که بود زمان تموجین خان که است، تموجین که شما خبر هستیم دیگه، حالی دوستا که است قصه شنیده ما اگر بگم مطلب که است او ریپیتیتیو است، لیکن ما مگم بیان از خاطر زمونم که صرف د عنوان یا دهانی که یک او زمانی که مطلب چنگیز خان پیدا میشه، مثلا که است تبالی که ریزه بود، او زمان اینمی معاشرے آزرہ که امروز است اونمو معاشرے که است معاشرے مغولا بود. مغولا که است تقسیم بودن، صرف پورا زندگی زنا گو کم داشتن، زیادتر گوسپو بوزو مطلب که است گوڑا زیادتر که است بلی انزنا که است پورا زندگی زنا می بود. مطلب رنگی کوچه آوری خیمه اخبال که از اینج داونج بور از اونج داونج بور بزو که است گوسپوی زور دوزی کو بز او خاطوی زور دوزی کو که است یک قبیله خاطوی دیگه قبیله دوزی کو دختروش دوزی کو خاطوش دوزی کو بو برارسی کنو گوسپوی دیش دوزی کو بس جنگ و فساد کو تمام روز که است خلاف یک دیگه که است جنگ فساد نینال دینوان مثال که است بابی چنگیز خان که است تاتارا که است میگره زار میده. وقتی که شیر زار میده شما خسر خبرن دیگه، وقتی که زار میده دیگه چنگیز خان ریزه بوده دیگه، بابیش که ممره دیگه قبیلهش که است چنگیز خان قد اعلام دیگه، چنگیز خان اکیش است قد چند بیرارش است قد گو دوستی دیگه که داشتن فول گریزه چیزا که است منددن که موچ تور زنده بونی دزو دور که اگر تو زمانی قبیله که برو بدن تو آسان شکار بده برای هر کس دیگه فول د قراری سروایول تو که است چانس زنده بودوی تو که است بسیار مومن دیگه نه د زور شکار میکار که است خود چیزا نه باوجود همزو چنگیز خان که است تبالی جوانم نشد مطلب د تینیج خو گرفتار میشه مو برشیر غلام جور منه، لیکن از بعد که است توتامنه دیگه یک آدمی که نه اسکول رفته نه کالج رفته بابیش که است کشته میشه، بازار داده میشه کشته میشه، قبیلهش را بندن خود گرفتار میشه غلام جور میشه. چنگیز خان که است در این طور دور زندگی میکرد و معاشره مغولا که است که یک نگو شهر داشتن نگو سید دهات داشتن، تمام که است کوچی بودن پورا یک جای دیگه جای بور یک جای دیگه جای بور. دا او دور که است مو چین را که است منیش درو میگن که سه تن کلان امپایر در سه تن کلان امپایر در یک تنش سونگ امپایر یک تنش شاه در انگلیسی که است اور ایکس آی ای که است الکام شل کن شاه که است پرونانس میشه شاه که است جن شاه سونگ سه تن کٹا امپایر که است داشتن. اگر شما دو دور که است پینتینگایش که است تو کنیم شهر که جور کردن دیوال درون دیوال شهر منی شهر مثلا که است برای بادشاهای خو که است برای رویالتی خو بالکل علیده شهر داشتن که دیگه اگر شما رو زمان که است تو کنین یک شهر گرچه دیوال بزمو که است منی زو یک کلانتر شهر مثلا که است یک شهر این الفا مثالی دیست از یک شهر گرد یک شهر دیگه یک شهر دیگه یک شهر دیگه لیر د لیر که است خوب دیزاین که است نهرا را ورده د نظمنی د قلعایخ که است تیر میکرد نظمنی شهر تیر میکرد آدم تو مثلا ما شما را ریکامندم که دور گوگل بورن گوگل کن توخن شما ایران ممنون که دزو دور که است اینا چی رنگه مثلا که است پایتختای خور که است یا شهرایخ که است چطور جور میکردن دیگه او زمان که است چین دزو اروج که است بودن دیگه موتر که است شما عربار که تو من عباسیا که است امتر د اروج خو بودن ترکا که است هم که است او زمان د اروج خو است ما شما گفتم که د او زمان که است مو که است غوریار که است مینگری که از افغانستان امروزی که است بال شدن رفته بودن شمال هند در میگره دهلی رو گرفته دن سلطنت دهلی که است جور کرده بودن دیگه علاوه ازو که است فارسار که است مو مینگری یا مثال ایرانیار که است مو مینگری که خوارزمشاهی که است خود امپایر در خلاصه دزو دور که است یک بلوک کلان امپایر که است دزو ما طاقتور ترین مردما که است گرد برد که است بودن عربا فارسا ترکا هندیا دمنی روس هم که است مطلب که است اگرچه کم مطلب دکلان کرده لیکن امروز که مو کیف میگه که مطلب ایسی اوکراین است د بنیاد از او که است اوناونجی از خود امپایر که است داشتن منی هنگری که است بودن دمنی پولند امروزی که استن بودن دیگه اینا تمام علاقه بودن که خوب دیولپ چیزا داشتن کٹا
فوجا داشتن، سیویلایزیشن ها که است. خوب مطب از هر لحاظ اگر تو کنی طاقتور گروه ها گرد بر چی بودن. در زو دور از دیلی ازو تر معاشرة که تموجین هم که ما گفتم که نه اسکول ور نه کالج ور بابیشم بومره قبیلهشم تو ریله کنه تورم گرفتار شنی غلام جور شنی زوبت تا کنی برای زیک جان بچاو کنی. اونو آدم که است اونو مردمای کوچی که است جمع کردن مور که است، نه صرف چین میگره، هند را میگره، طرف کیف مور، همین اوکراین امروزی، روس امروزی که است اونا را میگره، عربا را که است شکست میده، طرف شمالی افریقا که است مور، طرف مشرق یوروپ که است مور. دیگه شما خبر استن که کلانترین امپایر دنیا را جور نکی تا امروز که است گودن مد مقابلش نه سکندر اعظم قصد جور تنسته، نه رومن امپایر تنسته، نه امریکا تنسته، نه سوویت یونین تنسته، هیچ، نه خود چین تنسته، نه مصریای قدیم تنسته. یعنی هیچ قومی دیگه در مقابلی از نه تا نوز رو قصد کتا امپایر دیگه که است جور نتنسته. دیگه ما وقتی که ایر توغمونم بس طرف معاشره خود توغنم وزونمو دیاده مو خبر نی که گو تیموجین د کدام جای او د کدام گلیه او د گو زندگی مهاجرت او معلوم نی چی رنگ سخت زندگی کست تیر کنه. شما گفته نمیتونین که مثلا یه گو بچه که امروز خیلی مایش موره خیلیم خود جمع نمیتونه یا فرم سال بلی بستر خو شاش نشاید پیش یک زاری کنه که امی جولاگ از مر یا فرم سال کمبل از مر یا تنبو از مر بلی بیرو آوار نکی که مردم خبر میشه که این شاش کده بلی خو کسته تو خبر نی که مثلا اونو بچه که خیلیم خود جمع نمیتونه یا بستر خور کسته ترمونه یا فرم سال کسته یا گوجه مزدورینه یا فرم سال کسته نه کس منی معاشره شر میشناسه نه کس شر آدم حساب منه اونا کس صبح برو کار بهتنه گفته نمیتونه. لازمی نیست که فرم سال بچه‌ای که کالج میخوانه یونیورسیتی میخوانن سری کٹا دارن یک تن کتاب کسته پشت منن مناهی دنیا رو بدلی کنه. نه بعض اوقات کسته تیموجینایی هستن که دونس کنجکا هستن که محرومن تایپا هستن کس در نظر نمیره اوناهی بالمش قوم خور کسته جورن دیگه مو گفته نمیتونه. لازمی نیست که بگو مولا باید ما یا فرم سال گو دانشور باید گو سیاسی لیدر باید شمار کسته گو تیموجین کسته او نز گو کنجا کناره گو کو یا فرم سال از گو کنجا کناره گو دن کارخانه یا گو کنجا کناره گو پس کوچای یا گو گلیای یا ملهای پسمانده تو گفته نمیتونی که از کجا کسته یا گو تیموجین کسته برو بدر مشاوزی دزی دوری که شما میگن یاره این قصد تکنولوژی تاریخی کده این قصد کلو دیگه ملکای قصد پیشرفت رفته اینمی مردمی در بدر کسته جمع کنه از دیل مزی کسته گو چیز جور کنه هیچ گفته نمیتونه هیچ کس هیچ چیز گفته نمیتونه و اونمو کسته سورسی امید از ماسته و اونمو بنیاد امید از ماسته منی تاریخ ازی پیش شده ازی با آدم کسته موشه. تشکر دوست.